من میخوام روی این جعبه کشویی پتینه انجام بدم. شما میتونید این تکنیک رو برای هر وسیله چوبی که دارید استفاده کنید. حتی میتونید روی میز و صندلی قدیمی این کار رو انجام بدید. برای شروع حتما تمام گیره ها رو جدا کنید. اگه وسیله شما قفل و دستگیره و اینجور چیزا داشت اول باز کنید و کنار بذارید. بیس چوبی من سطحش کاملا صافه، ولی اگه سطح کارتون یک دست نبود، مثلا میز و صندلی قدیمی دارین استفاده میکنید، حتما یه دست سنباده بزنید که کاملا صاف بشه و اگر رنگ و جلای قدیمی روش هست کاملا پاک بشه. خب از اولین کشو شروع میکنم. برای مرحله اول کارمون به این ابزار احتیاج داریم. نیاز داریم به شابلون با هر طرحی که دوست دارین. به این شابلونا شابلونه استنسیل میگن. یه کاردک یا هر ابزاری که بشه تکسچر رو برداشت. تکسچر میخوایم که انواع مختلف با برندهای مختلف داره. من از تکسچر سرامیکی برند رپین استفاده میکنم که خیلی ازش راضیم. از یه دونه قوطیش هم میشه برای یه عالمه کار استفاده کرد. کاردک میخوایم که فرق نمیکنه پلاستیکی یا فلزی باشه. برای کشیدن روی شابلون میخوایم که جلوتر بهتون توضیح میدم. برای شروع یه مقدار تکسچر رو روی لبه کاردکم قرار میدم. بلافاصله تا تکسچرم خوش نشده شابلونم رو دقیقاً جایی که میخوام قرار میدم. من دقیقاً میذارم وسط کارم که همه کشوها شبیه هم بشه. بعد کاردک رو به صورت اوریب تو دستم میگیرم. روی شابلونم میکشم جوری که شابلون تکون نخوره. باز مواد میزنم تا جایی که تمام طرحم کپی بشه ادامه میدم. مواد اضافه رو با کشیدن کاردک برمیدارم. برای جدا کردن شابلون از کارتون شابلون رو بلند نکنید. به صورت کج از روی کارتون بردارید. اضافه های مواد رو از لبه های کارم جدا میکنم. قسمت دسته ها رو خالی میکنم. بعد اجازه میدم کارم کاملا خوش بشه. حدوداً 2 ساعت زمان میبره. تو این فاصله بقیه کشوها رو با همین روش طرح میندازم. چند تا نکته در مورد خمیر تکسچر بهتون بگم. خیلی ها خمیر تکسچر رو خودشون درست میکنن با چسب چوب و مل و چند تا چیز دیگه. من شخصا اصلا پیشنهاد نمیکنم این کارو بکنید به چند تا دلیل. یکی این که موادتون زود خوش میشه و فرصت زیادی برای کار کردن بهتون نمیده. خب این باعث میشه مخصوصا اگه دفعه اولتون باشه استرس بگیرید و زمان کافی برای کار نداشته باشید. مورد بعدی این که بافت این مواد به نرمی و یک دستی مواد بازاری نیست. این موضوع روی تمیزی کارتون تاثیر میذاره. و چون دست سازه هر دفعه که درست میکنید بافتش با دفعه قبل یه مقدار فرق داره. و از همه مهمتر به نظر من اصلا از نظر هزینه به صرفه شما نیست. یه قوطی مواد آماده رو بخرید یه عالمه کار میتونید باهاش درست کنید. درش رو محکم ببندید خشکم نمیشه. وقتی طرح همه کشوها رو انداختید کاردک و شابلونتون رو با آب بشورید تا خوش نشه بازم بتونید ازش استفاده کنید. بعد از اینکه همه کشوها خوش شد با سنباده نرم یه مقدار سطح کارتون رو سنباده بزنید تا سطحش یک دست بشه. اگر یه جایی هم برجستگی اضافه هست برداشته بشه. بعد با دستمال مرطوب تمیزش کنید تا گرد و غبار روش برداشته بشه. موقع رنگ‌آمیزی با رنگتون ترکیب نشه. حتما از رنگ اکریلیک برای کارتون استفاده کنید. اینکه چه رنگی باشه سلیقه خودتونه. من میخوام یه کرم تیره درست کنم. بیشتر رنگم سفیده. از برند کادنس استفاده میکنم. شما هر برند اکریلیکی که دوست دارید میتونید استفاده کنید. بهش یه مقدار قهوه‌ای اضافه میکنم. یه مقدار زرد اضافه میکنم و خوب مخلوطش میکنم. بعد یه مقدار بهش مشکی اضافه میکنم.
بعد از اینکه یک دست شد با قلمو تمام کارم رو رنگ میکنم. حلال رنگ اکریلیک آبه. سعی کنید نه رنگتون شل باشه نه رنگتون سفت. جوری باشه که در عین حال که پوشانندگی خوبی داره شل آبکی هم نباشه. از طرفی هم اونقدر سفت نباشه که رد قلمتون روی کارتون بمونه. من داخل کشوها رو رنگ نمیزنم چون هم دیده نمیشه هم خیالم راحته که برای گذاشتن خوراکی مشکلی پیش نمیاد. شما میتونید به جای قلمو از غلتک ابری هم استفاده کنید. اتفاقا کارتون خیلی یک دست‌تر و تمیزتر میشه، خیلی کار باهاش راحت‌تر و سریع‌تره و رنگ کمتری هم استفاده میشه. وقتی تمام کارم رو رنگ زدم اجازه میدم کاملا خوش بشه. من میخوام روی سطح کارم شاپان بزنم. حالا بهتون میگم شاپان چیه. شاپان یه مادیه که از قیر درست میشه. اصولا تو طیف‌های مختلف قهوه‌ای تولید میشه، البته رنگ مشکی هم داره. حلالش بنزین یا تینر روغنیه. برای زدن روی کارم هم میتونید از قلمو استفاده کنین هم یه تیکه ابر. یه مقدار شاپان رو تو ظرف میریزم با تینر روغنی مخلوط میکنم. شما اگه بنزین دارید بهتره که از بنزین استفاده کنید. خوب مخلوط میکنم که یه دست بشه. بعد یه دست روی سطح کارم رو میزنم. با دستمال نخی سطح کارم رو پاک میکنم، دوباره یه دست دیگه میزنم و دوباره پاک میکنم. این کار باعث میشه که بافت قشنگتری بهمون بده. شما میتونید اصلا این کارم نکنید. لبه های کار رو تاکید بیشتری میکنم. شما میتونید به جای شاپان از رنگ روغن قهوه‌ای هم استفاده کنید ولی شاپان زودتر خوش میشه. یا اینکه خودتون با اکریلیک روی کارتون سایه روشن بدید. البته سایه روشنی که شاپان بهتون میده خیلی مناسبتر و قشنگتر و حرفه‌ای تره. این کار رو برای همه کشوها انجام میدم. و اجازه میدم کاملا کارم خوش بشه. من برای اینکه قسمت برجسته کارم بیشتر به چشم بیاد از واکس انگشتی یا همون گولد فینگر میخوام استفاده کنم. شما میتونید این مرحله رو کامل حذف کنید یا از رنگ اکریلیک استفاده کنید. یه مقدار از گولد فینگر رو روی سطح صاف مثل تلق پخش میکنم که راحت بتونم انگشت بزنم. بعد روی سطح کارم سایه روشن ایجاد میکنم و محو میکنم. شما برای محو کردن میتونید از دستمالم استفاده کنید. مقدار و میزان استفاده از گولد فینگر کاملا سلیقه‌ایه. بعد برای اینکه نقش کارم کاملا دیده بشه شابلون رو دقیقا روی قسمت برجسته کارم قرار میدم. با واکس طلایی با انگشت ضربه میزنم و رنگ میکنم. دقت کنید شاپان نباید لایه آخر باشه. روش یا باید وارنیش بزنید یا رزین و جلا استفاده کنید. من تمام کارم رو رنگ کردم. الان میخوام روش اسپری وارنیش بزنم. برای این کار میرم تو فضای آزاد چون هم بوش آزار دهنده است هم ضرر داره. ماسک میزنم، میرم تو بالکن، روی زمین کاغذ یا پارچه میذارم تا زمین لک نشه. اسپری وارنیش یا جلا رو اول خوب تکون بدید. بعد از فاصله 30 سانتی متری اسپری کنید تا کاملا پخش و یک دست بشه.
اگه اسپری رو به کارتون خیلی نزدیک کنید یه قسمتایی بیشتر از بقیه اسپری میشه و خیلی وارنیشتون یا روغنجلاتون یک دست روی کار در نمیاد. اگرم میخواین از رزین استفاده کنید که باید کار با رزین رو بلد باشید، منم تو ویدیوهای قبلی درست کردن رزین و کار باهاش رو بهتون آموزش دادم. بعد از اینکه کارتون کاملا خشک شد و بوش از بین رفت، میتونید یکی یکی گیراها و دستگیراها رو با کمک چسب قطره‌ای یا پیچ مهره به کارتون بچسبونید. امیدوارم این آموزش براتون مفید بوده باشه. ممنون میشم نظرتون رو برام کامنت بذارید و اگه دوست داشتید لایک کنید و پیج منو سابسکرایب کنید.